بیننده عزیز در کنار شما هستیم. بسته خبری را تماشا کردین. حاوی مهمترین و داغ‌ترین رویدادهای افغانستان و جهان بود که با هم تماشا کردیم. تحولات زیادی هم در افغانستان رخ می‌دهد. در 24 ساعت هم در بیرون از کشور زمانی که ما خواب هستیم، نصف از کره زمین بیدار هستند و اتفاقات زیادی در قسمت‌های بیرون از افغانستان می‌افته که خب توسط این بسته ما شما را آگاه میکنیم و امیدوار هستم که ما را توجه شما قرار بگیره و همچنان ما را همراهی کنه. بیننده عزیز، در برنامه امروز جناب دکتر عالم عاصم، رئیس کابل امبولانس را در برنامه داریم و در مورد خدمات کابل امبولانس صحبت میکنیم و شما رضایتمندیتان را یا هم اگر راضی نیستین به چه دلیل میتونین با ما شریک بسازین، بخصوص با رئیس صاحب که شما تماس شما را مستقیما با اونا وصل میکنن و شما میتونین که دیدگاهتان را با خودشان شریک بسازین. 0791 600 654 و 655 دو شمار تماس است که شما را مستقیما وصل میکنه. در کنارش لینک فیسبوک من /wantv morning magazine و اگر بخواین به فارسی مجله صبح در جستجوگر فیسبوکتان بنویسین، راحت تر از اون طریقا میتونین ما را پیدا کنین. پیامخانه در خدمتتان هست، پیامتان رو بگذارین. اگر دیدگاه دارین یا سوال دارین، ما در خدمت شما هستیم و دوست دارم در برنامه سهیم باشین. بیننده عزیز، بازم تکرار میکنم در مورد چگونگی خدمات کابل امبولانس صحبت میکنیم. میتونین تماس بگیرین و دیدگاهتون رو شریک بسازین. جناب عاصم، سلام خدمت شما و ممنون که در برنامه مجله صبح حضور پیدا کردین. سلام به شما، همکارای تکنیکیتان و بیننده هایی که فعلا ما را در پرده های تلویزیون خود مشاهده میکنن. ممنون، تن زنده باشین. قبل از اینکه بحث رو با شما آغاز کنیم و سوالات خودم داشته باشم، ترجیح میتیم سوالات بیننده عزیز رو داشته باشیم. یک تماس وصل شده، آقا پرویز پشت خط هست. خوب است، میشنویم. بفرمایید برادرم. سلام، عرض احترام با شما و خدمت رئیس امبولانس کابل. ممنون، تن زنده باشین پرویز. خوب است که خدمات امبولانس شهر کابل بسیار عالی است. همگی رضایت داره در هر شب در هر ساعتی که تماس گرفته شده، یعنی خدماتشون فعال بوده. و یگانه که مشکل ما این است که مشکل ترانسپورت است، مشکل جاده است که همیشه موانع و یعنی به مو وقت زمانش رسیدگی به او حالتی که از آدم ضرورت داره امبولانس را دیگه کرده نمیتونه. درست است، ممنون از دیدگاه. ما از امبولانس کابل همیشه خوشحال هستیم. خودم شخصا دو بار سه بار تماس گرفتیم با شبا حال فعال بوده، جواب دادن. با این دقیقه باست چون از طرف شب از دام ترافیک کم است، همه به خدمات خود رسیده ای کردن. ممنون، تمزن نمیشه. روزان هم متاسفانه که ترافیک از دام در شهر کابل زیاده. درست است، با این خاطر ما میخواییم ریاست ترافیک یا ارگانایزی داخل یک چیزی که از ریشه با شما بگویم و میانه یکی از منبیش باید بگذاره شوه را آس ولتا یک رای بسیار خاصی و هر کشورهای خارج مثل از نوع یک خاصی با امبولانس ها و اطفایات ایجاد شوه. درست است، ممنون. ممنون پرویز جان، ممنون. باشه باشه، ممنون، زنده باشی. رئیس صحبتاتون رو شنیدن، ممنون از دیدگاهتون. آقای حسین، من میخوام در ابتدا خودتان از بررسی خودتان بر ما بگین که چگونگی، البته در مورد چگونگی خدماتتان و رضایتمندی مردم، من میخوام در این مورد صحبت کنیم در ابتدا. بله، کابل امبولانس در سال 1382 تاسیس گردید. یک ارزی خدمات قبل شفاخانه ای برای نیازمندان شهر کابل. تا جای خدماتی که ما داریم، ما امکاناتی که داریم تا آخرین قدرت کوشش می‌کنیم که کسی که مجروح باشه، مریض باشه، با امبولانس را داشته باشه. اما امکاناتی که ما در دسترس داریم، از امکانات خود استفاده می‌کنیم. امکاناتون کافی هست؟ امکانات ما تا برای فعلا کافی است، چون امبولانسایی که داریم امبولانس های هستند که نیا ارزی خدمات قبل شفاخانی بر نیازمندا میکنه و تجهیزاتی که داخل امبولانس است با وقت ما رضایت داریم. امبولانس یعنی که فعلا شهر کابل پوشش بده، در قسمت پوشش شهر کابل امکانات ما خودتر گفته میتونیم که برای فعلا ما میتونیم، اما از نظر استانداردها شاید تعداد امبولانس های ما کم باشه، به میپذیریم. اما تا آخرین قدر ما کوشش خدمه میکنیم که نیازمندی که ضرورت به امبولانس داشته باشه مشکل از رو مرفوع بسازیم. روند خدماتتون چگونه است؟ روند خدمات کابل امبولانس سرویس به طور 24 ساعته و رایگان است. اشخاص نیازمندی که به خدمات کابل امبولانس را داشته باشه، شماره 102 مرکز خدمات کابل امبولانس است. نیازمندا میتونه 102 را تماس بگیره. اشخاص مسئولی که در کال سنتر موظف هستن، اونا 3-4 سوال میگیرن که آدرسش، شماره تلفنش، مریض چی مشکلی داره و به کدام شفاخانه میخواد که مریض خود انتقال بده. بعدن به نزدیکترین سایت ما که است بر از او هدایت میده. در جریان روز 3 دقیقه و در جریان شب 5 دقیقه یک تیم امبولانس وقت داره که مرکز خود ترک بگه. از او به بعدش مربوط به ازدحام ترافیک، را سرک ها ازدحام داره نداره، باز است،
مربوط به او میشه و به مو محل واقع که میرسه یا محل که آدرسی که از مریض گرفته شده، تیم آمبولانس رسیده و مریض یک چکاپ میکنه، معاینه میکنه، میبینه به چی ضرورت داره. در صورتی که کسر میباشه مریض تثبیت میکنه، کسر نخاع باشه، تردیدات قفی باشه مریض تثبیت کرده یا کمک های اولیه برش انجام داده، با اساس مریضی که داره به شفاخانه مربوطیش انتقالش میده. روی پرسنلتون تعدادش و یا هم متخصص بودن و بقیه موارد حتما صحبت میکنیم. یک تماس دیگه هم داریم. بفرمایید برادر عزیز. سلام تمام عزیزان، بسیار تشکر از برنامه خودتون که سلام با گوش مقامات میرسونید. من رئیس سلام اکرامات اینا برای رئیس کابل امبولانس تقدیم میکنم. از پیشان بسیار سپاسگزار هستم، واقعا خدمت میکنم. اما یک مشکل بزرگ را که من میخوایم که برشان یادواری کنم میاد که کابل امبولانس یک مرکز داره و هم در سینما پامیر است، در یک منطقه بسیار مزدحم. مثلا یک مثال ما براتون میتونم، یک چند وقت پیش شما از طریق رسانه های عمومی دیدین که بعض وقت در کابل یک فاتحه می باشد، در مدت ایدگاه یک رابندی می شن، یک جداد مجزا بعض وقت به شفخانه انتقال نمی کنند که من مثال بزندی شما در بینیتار چند وقت پیش رابند بود، یک مادر ولادت که طفلش آمد بین نفت، خودش آمد بین نفتن. این نیا باید در کابل، چون در چهار دروازه کابل و در نقاط کابل امبولانس باید نمایندگی خودن بسازن و در 24 ساعت در اونجا امبولانس باید داشته باشن، میشه که در یک جای مرکز یا باشن و بر هر جای همزمان نفیدگی بکنن. یک مشکل بزرگ شهریان کابل است، وقتی که رابندی میشن مریض در داخل مطار فرد میکنن، چندین واقع خانم های کابل بودن وفات کردن، اولاد شما از بین نفتن، خودشان هم از بین نفتن، مریض هایی بودن که عاجل بودن، انتحاری بودن، راه بند بودن، نتانستن مزنه. مثال دیگه بردن بگیم، چند وقت پیش همی جنبش روشنایی که متظاهرات کرده بودن، چند نفرشان که زخمی بودن اثر بندش را، یا نتانستن که مریضا را بسته ای وقت به شفخانه برسنن، اثرات چند طلب شدن. میخواستم جناب رئیس یک تقاضا بکنم که در چهار دروازه کابل و منخواد یا مرکز نمایندگی خودن بسازن، در اونجا 24 ساعت باید امبولان باشن که بطری وقت به شفاخانه انتقال بکنن. بسیار زیاد تشکر از شما. ممنون، زنده باشین، وقتتون بخیر. ممتاز جان، سپاسگزاری میکنم. اصلا خب تعداد پرسنل تون به صورت کلی چقدر هست؟ کابل امبولانس 108 نفر پرسنل داره که به شکل سیکل روتین دینی ها وظیفه انجام میدن. چیزی که برادر گفتن نشاره کردن میخوایم دیگه بخش. بله، هر دو تماس در یک مورد بود که ترافیک بیشتر میباشه، اما گفتن که یک مرکز داره نورمون در سینما پامیر. میخوایم دیگه بخش. بله، تماس داشته باشیم. کابل امبولانس یک مرکز و 5 سایت داره. مرکزش سینمای پامیر است و 5 سایت ما، که یک سایت ما شفاخانه 102 خیرخانه است، سایت دومی ما شفاخانه شهرآرا است، سایت سومی ما شفاخانه دشت برچی است، شفاخانه صاحبی دشت برچی، سایت چهارمی ما شفاخانه صاحبی احمد شاه و کپلچرخی است و سایت پنجمی ما شفاخانه وزیر اکبرخان، که در این سایت ها در مجموع به طور 24 ساعته امبولانس ها به طور 24 ساعت آماده فعالیت هستند. ما نکات که ازدحام مردم هستند، چیزی که برادر گفتن حتما معلومات در بخش سایت های ما نداشتن و ما این موضوع رو مد نظر گرفتیم که جایی که نفوذ بیشتر است و اوقات اونجا بیشتر است، ما امبولانس های خود توظیف کردیم که در سایت به طور 24 ساعته آماده فعالیت هستن. بیشتر صحبت میکنیم. آقا محمد پشت خط هستن، بفرمایید. بله، سلام علیک. علیک سلام، بفرمایید سوالتان چی است؟ زنده باشین. ما مریض بودیم، از وزیر اکبرخان دوا گرفتیم، دوا رو هم خیلی نظر بروشت 2000 پاس 3000 پاس. ما میدیم ماینا هم نمی کنم، میگه برو عکس تا بگیریم. عکس دیگه که عکس کار نبود، از من همین کمر هم درد میکرد. یاد پاید من اگر تو کار رو تقلیل کردی کمر تو درد میکنه. حال دوار دوام خالا شده جور نشده، من دیگه که دیگه پار دوام میگرم جور هست. من همون 2000 دوای هم بیرد چه خواهی درد. درست است، ممنون. زنده باشین. ارتباط نمیگیره به بحثی که امروز داریم و مهمانه که اینجا حضور پیدا کردن، حتما در این مورد روزهای بعد از وزارت صحت و فردی را خواهد داشتیم، فردی که مسئول باشه و در این مورد صحبت های داشته باشه. سپاسگزاری میکنم از تماس شما. خب در این تعداد پرسنلی که شما گفتین، چه تعدادش متخصص هستن؟ یعنی دکتر هستن و دقیقاً مختص برای همین بخش آمبولانس ها هستن و هم خدمات اولیه رو میتونن به شکل درستش برای مردم برسونن؟ بله، کسایی ده 108 نفر پرسنل که ما گفتیم در حدوداً بین 80 یا 85 اینا کسایی هستن که در امبولانس کار میکنن. در حدود 7 نفر یا 6 نفر بخش اداری داریم، 4 نفر گارد است و 5 نفر 6 نفر صفاکار دیگه در مجموع در بخش کمک های اولیه. و بخش کمک های اولیه قسمی است که ما سالانه دو بار بخش کمک های اولیه را
برای خودت استاف خود یا پرسنل خود ما ترنینگ ها را دایر میکنیم که بیسیک لایف سپورت است و ادوانس لایف سپورت، یعنی کمک های اولی ابتدایی و کمک های اولی عالی ترنینگ ها برشان دایر میشه از نظر تکنیکی بودن و از نظر متخصص بودن در قسمت پری هاسپیتال کیر یا کمک های اولی قبل از شفاخانه ای. ما انشالله تا بالا فعلا کلا مشکل را نداریم. خب دقیقاً باید امین خط سیر آمبولانس مشخص باشه. در دیگه کشور ها همینطور هست، زمانی که مثلا آمبولانس ها حرکت میکنن مثلا به نقاط مختلف شهر باید خط سیر مشخص داشته باشن. آیا با هماهنگی به البته من نمیفهمم شما چقدر هماهنگ هستین با ریاست ترافیک و چقدر اونها امرای شما همکاری میکنن؟ خب به ترافیک شهر کابل که مشخص است و معمولا مردم هم از دیر رسیدن شکایت میکنن و اتفاقاتی هم میفته که بالاخره یک از اتفاقات ممتاز عزیزم شریک ساخت که نمونیش است. بالاخره ولادت یک مادر داخل آمبولانس و فوت خود و فوت طفلش معمولا از این اتفاقا میافته. مطمئن هستم خود شما هم در جریان هستین. در این مورد میخوایم صحبت های داشته باشیم. در بخش هماهنگی کابل آمبولانس با نیروهای امنیتی ترافیک کابل هماهنگیش به شکل بسیار خوب پیش میره. ترافیک کابل بخصوص بسیار با ما همکار هستن. اما مشکل ببینیم در کجا هست؟ مشکل ازدحام بیش از حد وسایل داخل شهر کابل است که شاید مشکل ترافیک کابل عمل کرده نتانه. تعداد زیاد بودن وسایل است، بخصوص اوقات ترافیک از طرف 7 شروع میشه تا 8 یا 9 صبح و بعد از 2 شروع میشه تا 5 بجره. یک حالت است که با وقت من فکر میکنم که از مو عهده ترافیک کابل هم بالاتر باشه. مشکل ما در این قسمت زیاد است. بله یگانه شکایت هم که میرسه امی است که وقتی که آمبولانس هم فرستیم گفتیم برتون که در جریان روز 3 دقیقه و در جریان شب 5 دقیقه تیم آمبولانس وقت داره، در غیر از او باید از مرکز خود ترک بگویه. مطابق ارتباط میگیره به ازدحام را که را چقدر، اگر را ازدحام زیاد باشه احتمال داره که یک ساحه که اگر آمبولانس در 10 دقیقه برسه شاید نیم ساعت داره بر بگیره. اما در صورت که سرکا باز باشه به زودترین فرصت واقعی که هم امروز شد در 3 دقیقه آمبولانس های ما از سینمای پامیر به پل محمد خان رسیدن، چون ترافیک با ما هم کار بدن. بله تونستن سوار زیر پوشش قرار بدن. خیلی عالی است. در مورد اراده‌جاتون بگین چه تعداد موتور یا وسایل خدمت شما هست؟ فعلا کابل آمبولانس تعداد وسایل آمبولانس هایی را که داره ما 21 اراده آمبولانس داریم. تنها برای شهر کابل مرکز داریم. بله بله. بله در مجموع شهر کابل. در مجموع 21 اراده کافی هست. 21 اراده است که گفتیم که از نظر استاندارد شاید استاندارد جایی روزانه چه تعداد تماس برای شما میه؟ روزمره کابل آمبولانس بین 70 تا 100 80 متفاوت است، یک رنگ نیست. ترانسپورت کابل آمبولانس انجام میده اما درخواستایی که میه شاید که هر آمبولانس یک وظایف که انجام میده بین 3 دفعه 4 دفعه با پایواز گپ میزنن به شکل است و درخواستایی که میشه شاید در حدود یک 100 درخواست یا 80 درخواست شوه. و مشکلات بیشتری است که درخواستایی که میایین یک تعداد کسایی که زنگ میزنن اما بعضی پرابلمای دیگه می داشته باشه با شبکه ها مشکل می داشته باشه با کابل آمبولانس زنگ میزنن و یا اینکه بعضی تعداد جوان ها هستن که میخواین اذیت کنن اذیت بکنن مزاحمت بکنن. بله شماره 102 رو مصرف نگاه میکنن یا هم شاید یک مشکل عمده باشه برای ما. خب شاید مشکل عمده باشه اما حتما من است. بله حتما است. خب است ممنون آجی عارف پشت خط هستن. بفرمایید عارف جان. سلام علیکم. سلام برسه باز. ممنونتان زنده باشم. سپاس. آقا عارف از خدمات کابل آمبولانس راضی هستی خودت؟ بله آن که بسیار زیاد راضی شدیم و بسیار خوشحال هستیم و همه کارشان قابل قدر است از رئیس و شما از این برنامه شما زنده باشم و خصوصا از رئیس آمبولانس و بسیار کار شایسته است و او روز یک گپ داشتم یک جای کابل آمبولانس زنگ زده بودن از این همشهری های ما بیچاره کوچه به کوچه میگشت و جایش پیدا نمیکرد آزار اذیت میکردن. این از این خواهش میکنیم کمی همسایه و همی همشهری های ما از این آزار اذیت کابل آمبولانس صرف نظر کنند که برای سهولت ما ما از رئیس صاحب از شما از برنامه شما از خصوصا خصوصا از رئیس صاحب کابل آمبولانس سپاس. راضی هستیم که خدا راضی باشه. ممنونتان. وقتتان بخیر آقای عارف. سپاس. شما در چوکات وزارت صحت هم کار میکنند. درست است. چقدر خود البته مقام ها یا در کل برای خواست های شما رسیدگی میشه و میتونید مثلا امکانات کافی در دست دست داشته باشین؟ بله کابل آمبولانس مربوط وزارت صحت هم است و ارگانگرام از نظر ارگانگرام و در مجموع در قسمت بودجه
همکاری ها در قسمت مشکلات ها وزارت صحت عامه همیشه با ما همکار بده. حتی همکاری قسم دادن که بیخی سالک به خود کابل امبولانس دادن، زمانی که ضرورتمندی خود می داشته باشیم تجهیزات می گیریم و یا یک امبولانس های خود جور میکنیم، ما کمال سالک ریفر شده از سطح وزیر سی به خود وزارت صحت عامه. خود ما سالک وزیر داریم که میتونیم قرارداد بکنیم، میتونیم وسایل خود در بازار جور بکنیم، خریداری بکنیم. در قسمت وزارت صحت عامه با ما بیشتر هم پس در قسمت امکانات هیچ مشکل نداره شما. در قسمت امکاناتی که فعلا از نظر معاش است، عقل زمه است، اعاش است، پیسه مثلا موبایل است، ترمیم امبولانس است، تیل امبولانس است، هیچ مشکل وجود نداره فعلا. بله. و در قسمت زیاده پرسنل و همینطور وسایت و یا هم خدمات بیشتر برای همشهری ها چطور؟ بله، در قسمت ازدیاد چون ما پلان های خود داشتیم، وزارت صحت عامه هم شریک ساختیم، مشکل در یک قسمت است که تعداد قوای بشری و پرسنل که است از بالا به با اون مقدار 14 میمزار اطور وقت دقیقش نمیفهم، اما سهمی که به وزارت صحت عامه داده شده از او تا بالا نمیشه. چندین باره که ما موضوع تشریک ساختیم گفتن که اونمو چتر است که به وزارت صحت عامه داده شده و وزارت صحت عامه ما به وزارت صحت عامه پیشنهاد کردیم، وزارت صحت عامه به مقامات عزیز حالا، اما اونجا تغییرات به وجود نیامده و وزارت صحت عامه تعهد است در صورت که اونجا تغییرات به واسه هم از طریق انپید به ما امسال تعهد کردن که بتونیم تعداد صف زیاد بسازیم، تعداد صف یا پرسنلتان بیشتر بسازیم. پرسنل بیشتر بسازیم. بله. خب یکی از دوستان تماس گرفته بودن ولی تماسشون در اینجا وصل نشد چون جریان صحبت‌های شما بودن، گفتن که خب از طرف روز ما مثلا ترافیک داریم ولی از طرف شب هم پرسنلتان دیرتر میرسه به محل واقع. آیا در این مورد صحبت دارین، تایید میکنن یا نه؟ در قسمت شب گفتیم که شب 5 دقیقه تیم‌های امبولانس وقت دارن، میشه استراحت باشه، اون دقیقه زنگ اومده باشه، میشه زمستان از داخل اتاق باشه، بوتش یا جمپرش در جانش نماشه، 5 دقیقه وقت داره. بعد از 5 دقیقه حتمی و خب یک مشکل که دیگه هم هست، شهر کابل شهر نیست که آدرسای مشخصی داشته باشه. میخوایم هم دیگه اشاره بکنم، دو موضوع است، یکی که شهر کابل در حدود 80 یا 90 درصدش غیر پلانی است، یک مشکل. و مشکل دیگه ای است که ما افغان ها عادت داریم، چون چندین بار خودم به یک کیس مواجه شدیم، زمانی که زنگ میزنیم تایم مثلا دقیق نیست پیش ما، زنگ میزنیم 2 دقیقه قطر شد باز زنگ میزنیم، او برادر 2 دقیقه قطر شد 20 دقیقه قطر شد کجا هستی؟ اتر متوجه باشن که اصلا امبولانس هم توبه نعوذن بالله ملائک نیست که تو مو دقیقه زنگ زدی و مو دقیقه امبولانس پیشت برسه. بعض کسایی هستن که مریضای خود خوب میمونن که وخیم شه، وخیم کشد باز اونجا دست پاچه میشن، بعد از هر دو دقیقه بعد یک زنگ میزنن که من خودم شاهدم چه صحنه هستم. 3 دقیقه تیر نشد زنگ زده که من والا 20 دقیقه پیش زنگ زده بودم. توقع ما همی است از مردم شهر کابل که در صورت که به امبولانس ضرورت می داشته باشند دقایق بیشتر کوشش کنند که وقت مد نظر بگیرن، امبولانس چه وقت حرکت میکنه، مسافت چقدر، چند قبات میرسه، اینو مد نظر گرفته. ما همیشه هم خیلی عالی. در قسمت آگاهی عامه چقدر شما کار کردین و چقدر کار میکنن، برنامه‌تون چی بوده، آیا برنامه‌ای داشتین قبل از این یا نه؟ در بخش آگاهی عامه، بخش تعلیم تربیت ما تعداد زیاد از نه، البته در مورد خدماتتون که بر مردم در چه ساعت‌هایی میباشن، چطور میتونن زنگ بزنن، چطور مثلا میتونن با شما در تماس شون یا ارتباط بگیرن و بعدش همکاری کنن با پرسنلتون در این موارد. بله، هدف ما سرزمین بود که بخش تعلیم تربیت چون مسئولیت به واری فرمیشه که در بخش آگاهی ما کار میکنن، حتی در تعداد زیاد نایه‌ها رفتن با وکیلای گذر با مساجد ششتیم خدمات کابل امبولانس معرفی کردیم برشان. خدمات ما 24 ساعته و رایگان است، نیست که در جریان روز باشه، شب نباشه، شب باشه، روز نباشه، 24 ساعته و رایگان، این قسمت مشکل وجود نداره. اما در قسمت آگاهی عامه کار کردیم، بله، به مردم بسیاری جای لوگوها زدیم، به شفاخانه سایت های خود نوشتای خود کردیم که خدمات 24 ساعته و رایگان، 102 مرکز خدمات کابل امبولانس است، این قسمت بله. ممنون تزنده باشین. از ننگرهار یک تماس داریم، بفرمایید. سلام علیکم. علیکم سلام برادر عزیز، بفرمایید سوالتان یا پرسشتان. خب تماسشون فکر کنم قطع شد و دوام دیگه اینا در ننگرهار زندگی میکنن، فکر نکنم ارتباط بگیره دیگه. بله، چون اونجا یک ریاست مشخص دارن. بله، ساعت عامه متفاوته، ساعت عامه کابل، ساعت عامه جلال آباد، قندار، اما در بخش ساعت عامه جلال آباد باید جایش هست که بگوییم تا اندازه وزارت صحت عامه برای ما گفته بودن که در بخش پلانش و در بخش ضرورتمندیش و از بخش تکنیکیش
که در جلال آباد بخواین یک سایت جور بکنن. ما پلانایش تنظیم کردیم. اگه اطلاعات عمومی در همین مورد بتن که در کل من میفهمم که از حیطه صلاحیت شما به دور هست، ولی باز هم چون در جریان هستیم در این مورد صحبت کنن که فعلا وزارت صحت عامه در تمام ولایات آیا نمایندگی‌هایی داره در قسمت امبولانس یا که نه، چطور یک بحث است در ریاست های وزارت صحت عامه؟ در بخش امبولانس اولین سیستم کابل امبولانس بود که توسط کمک مالی و تکنیکی سلی بسرخ ناروی تأسیس شد. اینجا فعلا نگسته وجود داره. بعد هرات امبولانس، هرات امبولانس و کابل امبولانس با اساس هم تجارب خود که داشت از نظر تکنیکی هرات امبولانس ایجاد کردیم در حدود 3 سال میشه. پروان امبولانس همچنان وجود داره در بخش مزار شریف هم است تا و اندازه نی. اما وزارت صحت عامه در نظر داره که قلان بتونند می 4 زون که مثل قندار از جلال آباد است، مزار شریف از هرات تأسیس شده. اینا رو در پلان داره. ببینیم که در کلام مدت زمان هم از نظر تکنیکی ما آماده هستیم، هیچ مشکل نداریم، ایجاد بکنیم. زنده باشن. وسیم از کابل پشت خط هستن، بفرمایید وسیم جان. سلام علیکم، اسم وسیم هستم. وسیم جان صدایت قطع وصل میشه برادرم. امبولانس ضرورت میشه از خاطر از اینکه باز ما اگر امبولانس ضرورت میشه زنگ میزنیم چطور میشه این سرک دو طرف شجرک بند است و این آفته کلان دفعه میشه ما امبولانس ضرورت میداشته باشه این رئیس امبولانس کابل کلان چیز داره که باز در شجرک داخل شوه دخن کدام سرک گفتن؟ سرک شجرک خود سرکش درست است. حتما در این مورد صحبت می‌داشته باشن. میگن که دو طرف سرک بند هست و شما مثلا چطور میتونن خدماتتون اونجا برسانن بر مردم؟ سرک شجرک فکر میکنم از طرف منکرویانا که میاد از طرف پل محمود خان سرک واز است. کلا مشکل وجود نداره. تا جایی که ما آمبولانس رفته میتونه خود آمبولانس امکاناتش بهتر در غیر از اون استریچرهایی که داریم استریچرهای متحرک است که در داخل کوچه هایی که اونجا موتر رفته نتانه و از دهان باشه یا بند باشه استریچر میره و موضوع سیومیش که توشکایی که از بسیار توشکای استاندارد است که میتونه مریضا را از منازل باشه ارتفاعی بلند باشه کوه باشه مثلا زیادت شهر کابل بخش کوه ها هم وجود داره تفاهم وجود داره که اونجا نه امبولانس رفته میتونه و نه استریچرش باز توسط توشک و بسیار راحتی میتونن قابلتن بله این قسمت مشکل نیست و گفتن که همکاری نیروهای امنیتی با شما بیشتر هست و راضی هستین ازشان درست است؟ این قسمت مشکل نداریم بله یعنی در تمام نقاط میتونن بر شما مثلا اجازه ایره بتن که شما خدماتتان برسانین و مشکل وجود ندارد در جریان آلات عادی بله اما یک تعداد وقات که میشه چیزی که واقعیت است برتان میگیم زمانی که واقع میشه تیمهای کابل امبولانس در صحنه زود میرسه مثلا امروز کابل امبولانس تانست در ظرف 3 دقیقه از سینمای پامیر در محل واقع خود برسانه اولین امبولانس هایی که در محل واقع میرسه میتونه بگیره مجروحین میت هر چیزی که باشه امبولانس هایی که بعدی که ما به اساس کارهای روزمره که داریم ما 3 پلان داریم پلان A, B, C پلان A ما نارمال است پلان B ما حالت میباشه که ساحه مربوط یک سایت ما میشه زمانی که او سایت میرسه در محل واقع او اموز مریضای خود میگیره مجروین خود میگیره و زمانی که شامل پلان سی میشه پلان سی باید تماما سیستم فوکسش بالای واقع امرجنسی باشه ای امبولانس که از امو سایت است در محل واقعش است او رو میگیره ای حرکت میکنه میره زمانی که ساحه دورتر میرسه به محل واقع میبینه ساحه بلاک شده و بعدش اجازه ورود نداره اجازه ورود داده نمیشه بله ما این مشکل واقع داریم در این قسمتی که شما از اتفاقات و حادثات تجربه زودتر خبر میشن چطور این راه امنیتی همکاریتون چگونه است در قسمت از اینکه چرا ما زودتر خبر میشیم با ما همیشه همکار است بله مثلا حالا مثلا دمی پل محمود خان اتفاق افتاد مثلا حادثه رخ داد بعد با نیروهای امنیتی شما هماهنگ هستین یا اینکه مردم برای شما مثلا اطلاع میدن بیشترین هماهنگی مردم با ما داره هماهنگی کابل امبولانس با جامعه بسیار نزدیک است حتی بسیاری وقت ها میشه که ما میتونیم دیگران را هم با خبر میسوزیم که واقع در کجاست ممنونتان زنده باشین سیف الدین از شبرقان پشت خط هستن برادرم بفرمایین بله خب تماسشان فکر کنم قطع شده ادامه میدیم برای بهبود وضعیت خدماتتان یا برای که بتونین در کل همین شکل خدمات را وسیع تر بسازین و خوب تر بسازین چه برنامه‌ای دارین و چقدر از این برنامه در حال عملی شدن هست یا بالاخره قدمش برداشته شده که عملی شد و تطبیق شود ابتدا برتون ذکر کردیم کابل امبولانس پلانای خود داره پلانای توسعه‌ای خود چطور بتونه سیستم توسعه بده حالا این پلان چی هست پلان ای است که ما در سال 1396 تصمیم ما به ای است که ما بتونیم 3 سایت دیگر زیاد بسازیم
که یک سایت ما سر کوتاه خیرخانه است، یک سایت ما شفاخانه استقلال است و یک سایت ما مسیر مکرویان تا سرک پلچرخیری که میرسه. کارش پیش رفته، زیاد پیش رفته. انشالله سال 96 بودجهش که بر ما ریفر شوه احتمالاً که ما خب این 5 سایتی که فعلا وجود داره و فعالیت میکنن در قسمتایی که در داخل مرکز است، یعنی در خب همین حیطه خود جایی که نفوذ هم بیشتر هست، ولی در ولسوالی ها و قریاجات کابل چی؟ اونجا مثلا شما سایت ندارین یا نمایندگی ندارین، بعد خدماتتون چگونه مثلا اونجا راه میشه و یا هم که مردم راضی هستن در اون نقاط از شما؟ در قسمت ولسوالی شهر کابل تا اون قسمت در صورتی که وقت که تلوی باشه، مثلا شهرها هست کابل جلال آباد یا کابل پروان، کابل میدانشار و یا کابل لوگر، وقات که تلوی که می باشه، حادثات عاجل که می باشه، مثلا حادثه موتر می باشه کلام واقعی دیگه، ما زیر پوشش می گیریم. اما در وقات روتینش یگان مریضای قلبی که می باشه یا اطور جدتر از طرف خصوصا از طرف شب نمیتونیم یا از طرف روز ازدحام باشه. فقط هدف کابل امبولانس ارزی خدمات قبل از شفاخانه برای نیازمندان شهر کابل، برای خود شهر است. بله، شهر کابل و اولویتتان برای خود مردم است که در شهر زندگی میکنن. اولویت کابل امبولانس افراد غیر مسلکی بگویم یا جامعه که هستن، مردم که با هیچ گروه هیچ سازمان ارتباط نداره، فقط ارزی خدمات کابل امبولانس برای ماست. خب برای که مثلا سایتون وسیع تر بسازن و در ولسوالی ها یا مثلا نقاطی که مشخص هست که بتونه دور از شهر باشه، برای قسمت ها کدوم برنامه ای نداره؟ برنامه های طولانی مدت حتما که ما بتونیم سیستم بی پی اچ اس یا ای پی اچ اس، هدف دیگه ما یا پلان دیگه ما همی است که ما بتونیم لینک بسازیم. سیستم بی پی اچ اس هم ارزی خدمات است که ال پست شروع میشه، بی سی و سی سی دیستریک هاسپیتال و ای پی چیس شفاخانه هایی که پروونسیال یا شفاخانه که به شکل تخصصی کار میکنن. هدف ما این است که ما بتونیم یار لنگ بسازیم، اما اونا به منابع زیاد شاید ضرورت داشته باشه، شاید تعداد امبولانس ها به 200 یا 300 امبولانس ضرورت باشه بخش و نیاز به بودجه بیشتر هست. نیاز به بودجه من فکر میکنم از نظر بودجه شاید مشکل نباشه، مشکل زیادتر در قسمت قوای بشری است. پیشتر گفتیم یعنی که همون چتر که داده شده به وزارت صحت ما 14500 یا بین 14000 تا 15000 باشه، او هیچ سالانه تغییر نمیکنه، شاید یک نفر دو نفرم تغییر نکنه. و دو صورت اگر بخواین پیشنهاد دادین یا پیشنهاد داشتین سالانه شاید تغییر کنه. از وزارت صحت ما از طرف گفتیم که ما به وزارت صحت ما پیشنهاد ترتیب میکنه مقام بالاتر از وزارت صحت عمومی، حتما پیشنهادات خود دارن، من مطمئن هستم صدات. اما اون چتر کس چتر تغییر نمیکنه. درست است، بیشتر صحبت میکنیم در این مورد. بیننده عزیز یک میان برنامه گذاشته داریم، بعد از میان برنامه برمیگردیم. شما هم میتونید دیدگاهتون و همچنان در رابطه با خدمات کابل امبولانس صحبتتون رو داشته باشین با ما. شماره تماس برنامه زیر نویس میشه. در کنارش شما میتونید برنامه مجله صبح را از طریق وبسایت و یوتیوب تلویزیون یک همچنان تماشا کنین، تکرارش یا بگن بگویم که میتونن از اونجا دوباره بیننده باشین. وبسایت ما vantvnews.af هست و همچنان تویتر هم البته یوتیوب ببخشین youtube.com/vantvkabul میتونن از این طریق ما رو پیدا کنن و برنامه اونجا آپلود میشه و برنامه رو شما میتونن ببینن و داشته باشن از اونجا. بیننده عزیز یک میان برنامه کوتاه، بعد از میان برنامه برمیگردیم در خدمت شما هستیم. در ادامه برنامه در کنار شما هستیم. بیننده عزیز میان برنامه کوتاه داشتیم ولی باز هم با شما همراه هستیم در آخرین دقایق برنامه مجله صبح. بیننده ایمان باشین و با ما در برنامه سهیم. شما تماس های برنامه 0791-366-6254 و 655 تماس بگیریم و مستقیما دیدگاهتون در رابطه به خدمات کابل امبولانس با ما شریک بسازین و رضایتمندیتان را که آیا راضی هستید یا خیر. خب جا داره که بیننده عزیز شما رو دعوت کنم به صفحه تویتر تلویزیون یک، از او طریق بتارین تحولات تازه و یا رویدادهای تازه‌ای که در افغانستان رخ میده و یا هم بیرون از افغانستان بالاخره میتونین از او طریق دنبال کنین. /vantvnews هست، twitter.com/vantvnews.af. البته میتونین از این طریق ما رو پیدا کنین و ما رو داشته باشین در تویتر و رویدادها رو از اون طریق دنبال کنین. دوباره تکرار میکنم، twitter.com/vantvnews.af.
و از این طریق از طریق این لینک میتونن با ما همراه باشن در تویتر. خب آقای عاصم، ما میخوایم که بیشتر ادامه بتین در مورد خدماتتون و همچنان پرسونل. آیا کدام دوره مشخصه بر ترنینگ افرادی که با شما البته میپیوندن به خاطر خدمات کابل امبولانس دارین یا نه در این ارتباط صحبت کردیم؟ بله، افرادی که نو به سیستم کابل امبولانس میپیونده، سیستم کابل امبولانس و پروسیجرهای ما قسمی است که در ابتدا برای دریورها 10 روز و برای دکترها یا نرسایی که میباشه مدت بین 15 تا 20 روز ما ترنینگ داریم که ابتدایی که معرفی میشن در مجموع سیستم بلد شون و قسمی که گفتیم بازیک لایف سپورت و ادوانس لایف سپورت در مجموع کمک های اولی قبل شفاخانه بر از یا ترنینگ داده میشه و ترنینگ در پس دوباره از یا فیدبک گرفته میشه که آیا این ترنینگ گوارش داده شد، چیز آموخت ناموخت. در مجموع تجهیزاتی که داخل آمبولانس می باشه با تجهیزات از طرق استفادهش برش ترنینگ داده میشه و دوباره از استجواب میشه که آیا از این وسایل به شکل درستش در وقت ضرورتش استفاده میتونه نمیتونه. بله، بخشا رو ما داریم در پلویزی. اما سوال دوبار، بعضی لایف سپورت و ادوانس لایف سپورت ما برای پرسنل خود ترنینگ میدیم. ترنینگ میدیم. بله. ممنون تازه ابدیت ترنینگ. خیلی عالی است. جمشید عزیز پشت خط هستن، برادرم بفرمایید. بله، سلام علیکم. خارج خوب هستین؟ اینجا هستین، خدمت هستم. ممنون تازه زنده باشین. بفرمایید دیدگاهتون و سوالتون چی است؟ یک سلام به شما، یک سلام به تمام بیننده های تلویزیون زیبا یک و به مهمان شما. ممنونتان بفرمایید. بله؟ بله، من خودم از خودم از جوان هستم، لیکن کسایی که در کابل هستن واقعا از کابل امبولانس راضی هستن و راضی هستن از اینکه کابل امبولانس به موقع در اون وقت زنده باشی جمشید جان، زنده باشی، سلامت، سپاسگزاری میکنم از تماست. خب گفتین که تجهیزاتی که از بالاخره به خاطر استفاده از اونها ترنینگ داده میشه، اما در این قسمت تجهیزات فراموش ما نشه اکثرا خب دیده شده یا در کل بگنو مردم در این مورد صحبت های داشتن که تجهیزات داخل آمبولانس کافی نیست و یا بگنو منظم نیست و خود همون تجهیزاتی که داخل کابل آمبولانس استفاده میشه یا موتر یا ببخشید سایت که بله استفاده میشه ازش، کابینی که برای مریض کابین میگن دیگه. بله. اصلا که اصطلاحاتش فرق میکنه، مناسب و کافی نیست. در این مورد میخوایم صحبتتون رو داشته باشم. خود بله، در بخش وسایل که ما در بخش کمک های اولیه داریم وسایل تکمیل است، مکمل است، یعنی از کهنه بودن و تجهیزاتش نه ما ایریت نمیپذیریم. هر کس میخواد بیاد نزدیک ببینه و از نزدیک با ما بگوین که چی است. ما گفتیم که پول کافی برای تجهیزات داره، ما نه تنها برای تجهیزات، در مجموع. چه مدت بعد مثلا شما یعنی در ماه یا در هفته این وسایل را تغییر میتونی یا که جدید میسازن؟ داخل آمبولانس دو نوع وسایل یا تجهیزات میمونه. یک تجهیزات است که یک بار مصرف است، برای یک مریض که استفاده شد دیگه باز استفاده نمیشه، او همیشه تغییر میکنه. و تجهیزات دیگه ای که مثل پالس اکسیمتر است یا آله فشار است، اسپلنت است یا گپ هایی که هستن، اینا همیشه زمان خراب میشه. پروسیجر کابل امبولانس چی است؟ در هر تیمی که با ما کار میکنه 24 ساعت از طرف صبح می مثلا تایم ما نیم ساعت یک ساعت بیشتر است اوقات رسمیات است. اینا من امبولانس به صورت مکمل از تیم قبلی خود تسلیم میشه. تا زمانی که آمبولانس مکمل نماشه که دیگه خود تسلیم نمیشن. تسلیم نمیشن. یه وجود داره که با مریض معمولا 2-3 نفر داخل آمبولانس می باشه و پرسنل شما هم 2-3 نفر هستن، یا معمولا 1 نفر می باشه کسی که داخل خود آمبولانس است. در این مورد چه؟ میخوام ازت بدم بخش. آمبولانس تسلیم میشه مکمل 24 ساعت در سایتی که خود است. تجهیزات یا وسایل که به مصرف میرسونه صبحش که میایه دوباره مرکز تمام اون مواد خود اکمال میکنه، تیل خود، مواد مصرفی طبی خود، امبولانس خود سوپرشویی میکنه، پاک منظم استاد میکنه و تیم بعدی تسلیم داده میشه. این پروسیجر ماست، اما روزه تکرار میشه، تو نیست که یک روز باشه یک روز نماشه. و در قسمت کسایی که پایوازای زیاد داره، واقعا ما هم مشکلات داریم. یک مریض می باشه با 4 پایواز داخل کابین، یک مریض و یک پایواز و یک دکتر که میتونه مریض کمک بکنه، عرضی خدمات قبل شفاخانه ای برش بکنه. و بخش کلتوری ما مشکل داریم که یک مریض وقتی که پیدا میشه مریض 4 تا پایواز 3 تا پایواز و دو لحظه به او چیز گفتم نمیشه، میگیش که یک امبولانس من که مریض کمک بکنم کیره بگی چی بگی؟ مشکلات زیاد داریم دیوش. بله، خب پس این بحث هم وجود داره. در قسمت البته
ببخشین متخصصینی که داخل چی هستن، گفتین که ترنینگ برای اینا داده میشه به صورت درست و دقیقش و هر سالی اتفاق میفته، یعنی مثلا دکترها و کسایی که داخل چی میباشن، اما بعضا دیده شده که خود راننده کار هر دو چی را انجام میده، اما متخصصی که داخل کابین میباشه و هم کار خودش انجام میده. راننده همزمان یک کار باید مشخص بکنه؟ مشخص در آمبولانسایی که در شفاخانه جمهوریت هستن. در شفاخانه جمهوریت ما سایت نداریم، احتمالا شما کدام آمبولانس دیگر مشاهده کرده باشین و از طرف کابل آمبولانس درایور و دکتر کس اینیا هر دوش کمک های اولیه تیبی رو میگیرن، اینیا همکار هستن. با اونا شما همکاری ندارین؟ با جایی که شما مثلا سایت ندارین در شفاخانه که مثلا مربوط شما نمیشه با آمبولانس یا با بخش آمبولانس داریم. شما داریم من تا سایت در جمهوریت نداریم، با تمام شفاخانه ما همکار هستیم، هر شفاخانه که زنگ بزنه یک صدوره و فعالیت هایی که ما داریم، چهار فعالیت در کابل آمبولانس. فعالیت اولیش وقت امرجنسی کتلوی است، مثل انفجار سنتار سوختگی کتلوی باشه. فعالیت دومی فعالیت روتین است که میتونن از خانه های خود زنگ بزنن، دکان، بازار، هر جایی که باشه، 102 مرکز خدمات زنگ میزنن آمبولانس درخواست میکنن. فعالیت سومی ریفرال سیستم است. فعالیت سومی ریفرال سیستم است که یک شفاخانه به شفاخانه دیگه ریفر میکنه مریض خود. و فعالیت چهارمی ما مرکز تشخیصی است، مثلا جمهوریت است یا شفاخانه جل ابن سینا است. اینا سی تی اسکن مرای گپدی ندارن. اینا باز 102 مرکز خدمات زنگ میزنن آمبولانس درخواست میکنه مریضشون میبره به یک مرکز شخصی. سی تی اسکن یا ام آر آی ضرورتی که داشته باشه واره گرفته دوباره پس به مرکزش میارن. این چهار فعالیت بود. زنده باشین. این مورد آخره که برای شما یادآور شدم، یکی از دوستای ما از ناحیه 15 شهر کابل در این مورد صحبت کرد. ناحیه 15 کدام مریض داشتن به قسمت البته شفاخانه وزیر اکبر خان و از جمهوریت که باز آمبولانس به میشه. یک چیز دیگه بخش میخوایم اضافه بکنم، اون که در این اواخر یک تعداد آمبولانس های شخصی هم پیدا شده. من این مورد میخواستم. آمبولانس های شخصی پیدا شده. تماما علائم بگویم یا لوگوهایش که مثل کابل آمبولانس وره، مون از ما کابل آمبولانس خدمات 24 ساعته و رایگان کابل آمبولانس. از اون شخص خدمات 24 ساعته اینجه باید از همشهریان شهر کابل ایره تفکیک بکنن. کابل آمبولانس لوگویش خدمات 24 ساعته و رایگان. دی قسمت گفتنی های داشتیم از یک وقت کم است. وقت تمام هست. ولی خب بالاخره کسایی هستن به طور شخصی فعالیت میکنن. که بله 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 بله. پیسه میگیرن. احتمالاً شما در جریان نیستین و همکاری ندارین امرایشان. ما امرای زو هیچ کدام ارتباط نداریم. شفاخانه شخصی است. شفاخانه شخصی هستن اونا دیگه. درست است. ممنون زنده باشین آقای اسم از این برای موضوع پیدا کردن. همیشه موفق باشین. سپاس. بیننده عزیز سپاسگزاری میکنم از شما که با ما همراه بودین و نتیجه برنامه امروز این بود که مردم از خدمات کابل آمبولانس راضی هستند و خدماتشان البته همچنان قابل قدر میدونستن از تماسایی که داشتیم. و سپاسگزاری میکنم از شما که پای تلویزیون هایتون نشسته بودین و برنامه ما رو تماشا میکردین. تا فردا خدا نگهدارتون. مواظب خودتون باشین و اساس زندگی انسانیت.